شعبه معارف شهر حصار بهر پیدا کردن شرایط‌های خوب درسی خوانندگان و بهر بی‌کمبودی گذراندن دوره تیرماه و زمستان سال‌های 2020 و 2021 از تمام امکانات‌ها استفاده می‌برند. موافق با معلومات در همه مؤسسات تعلیمی و کودکستان‌های شهر حصار انگشت و هیزم و دیگر نمود سوزشواری ذخیره کرده شده است که آن برای گذراندن فصل سرما بسنده می‌باشد. کالج و لیسه‌ها نیز برای گذراندن فصل سرما همه‌جانبه آمادگی دیدند. زیاده از 92 صنفخانه تعلیمی 3 تا تالار لکسیونی موجود است. صنفخانه ها با بسیاری آنها با سوزشواری انگشت سنگ و گرم کرده می شوند و بعضی از آنها پیش‌های برقی تامین کرده شده. تمام صنفخانه ها شیشه بندی کرده شدند. برای گذراندن زمستان همه صنفخانه ها آماده‌اند. کالج آموزگاری شهر حصار برای زمستان گذرانی 2020 و 2021 37 تن انگشت، 37 متر کوبی هیزم و 50 لیتر سوزشواری دیزلی برای دیویژوک و بولری که نصف کورپس تعلیم رو گرمی میدهد پورا تعمیر کرده برای زمستان گذرانی پورا تیار است. شعبه منزلی کمونالی و مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های شهر حصار نیز اطلاع دادند برای گذراندن زمستان به طور ضروری خمون نمک ذخیره کرده تکنیک‌ها آماده کار میباشند. در موسم تیرماه و زمستان 2020-2021 طبق نقشه‌بندی وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان 850 متر مواد ضد لغزش که نقشه‌بندی کرده شده است با پورگی آماده است. 7 عدد تکنیکایی که برای زمستان گذرانی به نقشه گرفته شده است با پورگی آماده است و برای کارگران خانه استراحتی آماده است. با لباس‌های گرم تمام کارمندان تامین گردیدند. عموما طبق نقشه کارها به راه مانده شده است. در بیمارخانه، خانه‌های سلامتی و بنگاه‌های طبی شهر و دهات نیز برای گذراندن تیرماه و زمستان مواد خوراکه و انگشت و هیزم ذخیره کرده شده است. بیمارخانه مرکزی شهر حصار برای گذراندن فصل زمستان و تیرماه سال 2020-2021 و پررگی آماده است. از جمله انگشت، هیزم، شیشه بندی در همه مؤسسات تندرستی گذرانده شدند. رخت خواب هست. خوراک مطابق نقشه بندی که شده بود و پورگی تامین کرده شده است. ما کوشش میکنیم که زمستان امسال را به کمبودی پس سر کنیم. خلاص همه مؤسسه‌ها، کارخانه و تشکیلات‌های شهر حصار برای گذراندن تیرماه و زمستان سال‌های 2020 و 2021 پورا آمادگی داشته کوشش میکنند این موسم را به کمبودی پس سر نمایند.